روزی که آمدم به ایران خیلی سختی کشیدم که بتونم به عضویت هیئت علمی اساساً در بیام. به من گفته بودن دانشگاه تهران استاد موسیقی کلاسیک نمیپذیره، چون در از انقلاب گرایش دانشگاه تهران مشخصاً در حوزه موسیقی دستگاهی و موسیقی ایرانی بودش. من به دیدن آقای دکتر اکرمی رفتم که در اون دوران رئیس دانشگاه هنر بودن و ایشون به من گفتن که خانم موحد، تحصیلات برای ما اولویت نداره. تعلقات فکری برای ما از مسائل بسیار بسیار مهمتری هست و متاسفانه ما شما نمیتونیم استفاده کنیم. چطور ممکنه دکترای موسیقی، اونم از دانشگاه ایلینوی، اونم با یه چنین پرونده‌ای که من واقعا سالها زحمت کشیده بودم با بزرگان رشته خودم، استاد خودم در دوره دکترا برنده جایزه اول کنسرواتوار پاریس بود در سال 1952 و من برای همه ماها اینجا که یعنی چی اولویت استخدام ندادن؟ مگه شوخیه؟ مگه کشکه؟ من درس خوندم که اولویت استخدام بدید به من.